سلام دوستان، بالاخره کامرای دلخواهم رو گرفتم. اولین کامرای کانون یا بسم الله بذارم بازش کنیم. دوستان قبل از اینکه اینو باز کنم شما یک لطف کنید ویدیو رو لایک کنید، کامنت بدید و دوستان تازه در چنل ما عضو شدید لطفا سابسکرایب یادتون نره. تا پایان با ما همراه باشین ببینیم که چی خریدیم برای شما. خب این هم که هست از بندش هست، این هم که پرید، اینش هم که هست دفترچه اطلاعاتش هست با زبانهای مختلف. این هم یک رمی 16 جیبی گرفتم براشه. خب حالا بریم ببینیم. یا بسم الله، ببین چی دارم رو. این کابل، این هم باتری است. خب لنز داره. این هم لنزشه، این هم لنز، این هم شارژرش. خب این هم شارژرش اصل کاره دیگه. بیا عزیزم، این هم چپانش نزد میشم. خب این کارتونش میزنم کنار. حالا اینو بیاریم میدان. خوب بچه بر بیکشیم که نشکند کشیم. اینم از کامرای ما. زنگ آمد. این مدلی. خب بچه نظر شما چی است در مورد کامرا؟ لطفا در کامنت نوشته کنید، نظر بدین. یکم کارا داره، اینا رو بذار من روشن کنم یک چک کنم باز